سلام، به کانال آشپز شو خوش اومدید. میدونید چرا پوست موز قهوه‌ای میشه؟ اگر رنگش عوض شد میتونیم موز رو بخوریم، ضرر نداره؟ اگر اینها سوالهای شما هم هست پس با من باشید تا با هم به این سوالها جواب بدیم. موز هم مثل اکثر میوه‌های دیگه هورمونی به نام اتیلن تولید میکنه که باعث میشه موز رسیده و قابل خوردن بشه و نشاسته موز رو به قند تبدیل میکنه که موز شیرین تر بشه. همین اتیلن باعث شکستن فیبری به اسم پکتین در پوست موز میشه و باعث نرمتر شدن پوست موز میشه. و اتیلن باعث میشه آنزیم‌های موجود در پوست موز با اکسیژن هوا ترکیب شده و همین امر منجر به انجام یک واکنش شیمیایی به اسم قهوه‌ای شدن آنزیمی میشه. این واکنش باعث میشه رنگدانه‌های سبز و زرد موجود در پوست موز شکسته شده و رنگدانه‌های قهوه‌ای در پوست موز تشکیل بشه و در نتیجه پوست موز قهوه‌ای و تیره میشه. ولی نگران نباشید، موزهای تیره رنگ ممکنه ظاهر خوشایندی نداشته باشند ولی حاوی قند و آنتی اکسیدان‌های بیشتری هستند. بهتره این موزها رو سریعتر مصرف کنیم یا پوست اونها رو کنده داخل ظروف دربسته داخل فریزر بگذاریم و بعد از اونها برای درست کردن شیرموز یا بستنی استفاده کنیم. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. اگر هنوز عضو کانال آشپز شو نشدید اون رو سابسکرایب کنید و از مطالب آموزنده اون بهره ببرید. تا آموزش بعدی، بدرود.